روح انسان جزء علوم ماورا و طبیعی طبقه بندی می شود و در علم دنیا به کالبد و جسم انسان نیز پرداخته می شود و جایی برای روح در نظر گرفته شده نیست. باور اکثر مردم این است که انسان به جز بُعد جسمانی که فناپذیر است، داره جنبه‌ای غیرمادی است که با مرگ جسمانی هیچگاه از بین نرفته و همیشه تا ابد زنده خواهد ماند. که این موجود غیرمادی به عنوان روح آدمی شناخته می شود. من امید هستم و شما رو به تماشای این ویدیو دعوت میکنم. اگر هنوز ما رو سابسکرایب نکرده اید، برای دریافت ویدیوهای بیشتر از ما برای دکمه سابسکرایب بفشارید. وقتی به محیط اطراف نگاه میکنیم، تصویر سه‌بعدی از اجسام پس از عبور از مردمک در شبکیه تشکیل شده و از آنجا از طریق رشته‌های عصب بینایی به مغز منتقل میشوند. مکانیزم ارسال تصویر به مغز بسیار شبیه انتقال اطلاعات کامپیوتری است. به عبارت دیگر، وقتی شما به اجسام نگاه می‌کنید، اطلاعات رنگ‌ها و اجسام به صورت داده‌های الکتریکی و با حجم چندین مگاپیکسل در لحظه از چشم به مغز منتقل می‌شود و در مغز مورد تجزیه و تحلیل نیز قرار می‌گیرند. اما این تصاویر و اطلاعات دیداری چگونه در نهایت توسط ما درک می‌شوند و دیده می‌شوند؟ حقیقت این است که مجموعه جسم انسان و بخش هدایتگر آن یعنی مغز دقیقا همانند یک کامپیوتر برای کار کردن نیاز به نرم افزاری دارند که بتواند بخش‌های مختلف را در حالت عملیاتی قرار دهد و این نرم افزار چیزی نیست جز همان روح. روح در واقع بخش کوانتومی انسان است که بُعد مادی ندارد و برای زنده کردن انسان در کالبد وی قرار می‌گیرد. وقتی داده ها از طریق رشته های عصبی به مغز منتقل می شوند، طی عملیاتی بسیار پیچیده تصاویر توسط روح انسان دیده و درک می شوند. اما باید گفت که روح انسان به خودی خود قادر به درک شهودی است. اما چون تا زمان زنده بودن انسان در کالبد جسمانی گرفتار است، باید از طریق سخت افزار بدن اقدام به دیدن و درک محیط اطراف کند. این موضوع زمانی مشخص‌تر می‌گردد که به مکانیزم خوابیدن فکر کنیم. وقتی می‌خوابیم، روح به صورت موقت از بدن خارج می‌شود. به همین دلیل است که وقتی کسی به صورتی خوابیده که چشم‌هایش نیمه باز است، قادر به دیدن چیزی نیست. چون نرم افزار لازم یعنی روح جهت درک تصاویر دریافتی از چشم موقتاً وجود ندارد. وقتی خواب می‌بینیم، معمولاً تصاویر واضح و طبیعی هستند. چون اکثر رویاها توسط روح دیده می شوند. در صورتی که هیچگاه نمی توانید در حالت بیداری چشمهای خود را ببندید و مثلا چهره کسی را به صورت کاملا واضح در ذهن خود مجسم کنید. شاید یکی از دلایلی که انسانها بدون بستن چشم نمی توانند بخوابند این باشد که تعامل روح و مغز وقتی چشم باز است هیچگاه متوقف نمی شود و روح امکان خروج از بدن را نمی یابد. در مورد شنیدن هم دقیقاً وضعیت به همین صورت است. وقتی شخصی خواب است، ممکن است صداهایی در محیط وجود داشته باشد. اما چون روح خارج از بدن است، صداها توسط فرد شنیده نمی شود. در حالی که هم گوش فعال است و هم مغز. بنابراین می توان نتیجه گیری کرد که آنچه که ما می بینیم و می شنویم، نه توسط مغز، بلکه توسط روح است که درک می شود. و مغز تنها نقش پردازش اطلاعات را به عهده دارد و به نوعی میتوان دریافت کرد که محل قرار گرفتن روح انسان در مغز اوست و در واقع یک جنبه از روح مجموعه دستورالعمل‌هایی است که سخت افزار مغز را به کار می‌اندازد. اگر روح در انسان نبود، همانند کامپیوتری که فاقد نرم افزار است، عملاً جسم با تمام پیچیدگی‌هایش فاقد حرکت، احساس و اندیشه می‌شد. این روح است که باعث می شود انسان ها بتوانند درکی همه جانبه از محیط اطراف خود داشته باشند و به زندگی خود ادامه دهند و در انتهای این مرگ است که باعث جدایی روح از بدن می شود. روح همیشه وجود خواهد داشت و هرگز با مرگ از بین نخواهد رفت. خواب انصراف روح از بدن است و این انصراف گاه شدید و قوی است و گاه ضعیف و خفیف. گاه ممکن است طولانی مدت باشد و گاه کوتاه مدت. در خصوص بیهوشی، انصراف روح از بدن شدید است. هرچند زمان و مدت آن بسته به نوع مصرف دارو دارد.
ولی آنچه مهم است این دارو به دلیل اثرگذاری عمیق که بر جسم می‌گذارد انصراف روح از بدن را در حد بسیار ضعیفی نگه می‌دارد و به قدری فعالیت جسم را ضعیف می‌سازد که گویا روح بدون ابزار و بدون بدن می‌گردد و از این رو تا مدت زمانی که بدن قابلیت کامل را برای ابزار بودن روح به دست نیاورد توجه روح به آن بسیار ضعیف خواهد بود. بر این اساس به دلیل انصراف شدید روح از بدن و توجه ضعیف روح به بدن در حالت بیهوشی حتی عملهای سنگین و جراحتهای سخت بر جسم روح را منفعل نساخته و باعث بیداری فرد نمی شود. حتی اگر شما فردی را فرض کنید که به صورت ظاهر بیدار است ولی روحش توجه به جای دیگری داشته و به شدت از توجه به جسم خیش منصرف است، هر کاری که بر آن جسم وارد آید فرد متوجه نخواهد شد. مرتاضانی که تمرکز گرفته و در حالت بیداری ساعتها میتوانند گرسنگی، سردی، تاریکی، سوزش و بسیار سختی‌های دیگر را که فراتر از عملهای جراحی است تحمل کنند، یعنی توجه روحشان را به بدن ضعیف و کمرنگ می سازند. آیا درباره جهانهای موازی و یا بعدهای متفاوت چیزی شنیده اید؟ اگر می خواهید بدانید که در هنگام جدایی روح از بدن در هنگام خواب روح انسان چرا به جاهایی سفر می کند که برای ما ناشناخته است، پیشنهاد می کنم که درباره جهانهای موازی مطالعه کنید و یا ویدیوی بعدی ما را ببینید. با وجود قدرت‌های خالق‌العاده در بعضی از انسان‌ها، مسئله‌ای است واقعی که باید دقیقاً مورد بررسی قرار گیرد. این قدرت‌ها از کجا می‌آیند؟ آیا سحر و جادو هستند یا قدرت‌های روحی یا به عبارتی الهی هستند؟ چه کسانی این گونه کارهای عجیب را انجام می‌دهند و هدفشان چیست؟ کارهایی مثل خوردن خرده شیشه، تیغ، عقرب و فرو کردن میل و چاقو در بدن، عبور از دیوار، معلق ماندن در هوا، شکستن و به حرکت درآوردن اشیا بدون کمک از جسم و بدن و کارهای دیگر که همگی این کارها به ظاهر عجیب هستند. این افراد برای رسیدن به نیروی مرموز روانی با کم کردن خورد و خوراک از توجه به جسم و تن می‌کاهند و به خیال خود به روح انسانی خیش فرصت می‌دهند که نیروی نهفته خود را پرورش دهد. ریاضت آنها گاهی به قدری شگفت‌انگیز است که هرگز یک فرد عادی نمی‌تواند آن را تحمل کند. آیا می‌دانید موسی قبل از دریافت رسالتش برای نجات قوم اسرائیل 40 روز را در بیابان‌ها گذراند؟ آیا می‌دانید عیسی قبل از اینکه اعلام کند که پسر خدا است 40 روز را در بیابان‌ها گرسنگی کشید و در این میان بارها شیطان به سراغش آمد؟ سپاسگزارم که با من همراه بودید. لطفاً برای دریافت ویدیوهای بیشتر ما را سابسکرایب کنید.